سلام بینندگان عزیز، خوش اومدید به اولین مسابقه دو حلقه چیز یعنی استعدادیابی ترکیباتی. ما تصمیم گرفتیم یک کمپین استعدادیابی باز کنیم و از استعدادهای سر تا سر دنیا خواننده پیدا کنیم. بریم اجرای اول رو داشته باشیم از آقای عادل فردوسی پور. واسه یه چیزش در اومد. کاش من بعد دیپلس نبودم و وینچسترم هم وام بود تو بیزنس نبودم و شیفت هیچ چیزت نبودم. سودتر دنبال پیشرفت باش. 6 سال پیش شخص داشت 6 تا این اندازه دنبال رد نبودم. سرسبونم چاق نبود، از درونم داغ نبودم، پی برباز نبودم، اما یهو از پشتم باد در اومد. فهم گفتم بول دادی پولدار بشی، یه فرشای قرمز و خوب راه بری واسه دوستا تو شاس بشی، تو یه روزنامه تو فام کنی یا خوب پات پلی یا شب و روز کار کنی، نمیتونی باغ کنی، نمیتونی دار شدی، نمیمونی شاس کنی که تو باغ بودی، گاب بودی، به باغ بودی، خواب بودی، تو باغ جا موندی. بگو مگه چیره تو خیابون دا کیا میان اونجا؟ اونا درد سرن درد دارن، جلب ترن جلب برن، هر پرن ضرب زنن درب زرن، زرد ترن میشه بچه قشنگ. خب دوستان این نهرمون هم که پوچ در اومده. آره خلاصه بریم اجرای بعد رو ببینیم بشوره ببره کلن دیگه. حالا شرکت کننده عزیز بعدیمون کسی نیست جز آقای جواد خیابانی. کشم آدم کشم افسر تو همه چی گردن من، زنجیرم گردن تو، آخرش میرم یه روز همینم رفتن تو. مگه تو خواستی بری شاید به تو بستم تو سرت خوده برد نمیکنه، یکم که که بوده ازش دل توره پرتو نیروله همش شور کوده، یکم که که بوده ازش دل توره. چیز حقیقتش این مسابقه انیابی شد تا استعدادیابی. اینطور که ما داریم کیر میشیم اصلا خوب نیست. حالا بریم سراغ شرکت کننده بعدی آقای سروش هیچکی یعنی هیچکس. مکو ملندی دا دل و مرید به تو رفی در پای بزد معاش شاید تو شبای دمی شبه دشت مارا لاید دل بری دل میبری بر ما زیبای مثل پری، افسونگری جادوگری از ما زیبای بهتری. عشق یعنی تو یعنی چشم و ابرو، یعنی دلتنگت میشی دلتنگی دیدن رو عشق. خب فکر کنم از این مسابقه هیچ چیز یعنی استعدادی خروجی نمیده. منم که تواناییشو ندارم. بریم اجرای آخر رو ببینیم و بریم خونمون. شرکت کننده آخر آقای خیابانی فیت نگهبان پارک گروه. شو خوش. مثل بهت بگم من کجا بودم با یه دستبند چشه بسته ناپوچا تو حبس میره میشدم اسکولا تو صف وقت دادگاه پشت همه باطلا رو صف همین همودم تو چات سالا میرفتم اون بلای دادسرا رو باد آغاز میبود بنویس شلمت به خودت دمین حالا بلوکی فرو کرده نموز میکشیمت بالا گفتم با چی هرمه یا شرمندم گفت نه کمه بگو چولی سر